أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فضائل و صفات حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه را ذکر می کردیم. در ادامه این موضوع در رابطه با بهترین و عزیزترین بودن آن در میان مردم این روایت نوشته شده است که حضرت ابن عمر و رضی الله عنهما می فرمایند در زمان حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ما افرادی را با هم مقایسه می کردیم که چه کسی از دیگری بهتر است و بر این باور بودیم که حضرت ابوبکر از همه بهترین اند و پس از او حضرت عمر بن خطاب و بعد از او حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنهم است. حضرت جابر بن عبدالله رضی الله عنه روایت میکنم که حضرت عمر به حضرت ابوبکر فرمودند ای بهترین مردم. پس از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عمر رضی الله عنه حضرت ابوبکر رضی الله عنه را ستودند. حضرت ابوبکر رضی الله عنه در پاسخ فرمودند اگر شما این طور میگویید من هم از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم که فرمودند خورشید بر کسی بهتر از عمر باشد طلوع نکرده است. یعنی حضرت ابوبکر فوراً تواضع خود را با این جمله نشان دادند که شما به من میگویید بهترین در حالی که من از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم که فرمودند شما بهترین هستید. عبدالله بن شفیق میگویند از حضرت عایشه رضی الله عنها پرسیدم محبوب ترین صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چه کسی بودند؟ در پاسخ گفتند حضرت ابوبکر. گفتم بعد پاسخ دادند حضرت عمر. پرسیدم بعد از او پاسخ دادند حضرت عبیده بن جراح. او میگویند که من باز پرسیدم و سپس ولی پس از آن او سکوت کرد. محمد بن سیرین میگویند من هیچ توجهی نمی کنم به کسی که از حضرت ابوبکر رضی الله عنه و حضرت عمر رضی الله عنه انتقاد کند یا ایراد بگیرد، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را دوست دارد. یعنی به همراه انتقاد به آنها مدعی باشد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را دوست دارد. پس از انتقاد از حضرت ابوبکر رضی الله عنه و حضرت عمر رضی الله عنه این ادعای آنها مبنی بر عشق پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اشتباه است، چرا که هر دو به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار عزیز بودند. حضرت عایس بن عمر میگویند حضرت سلمان صهیب و بلال در میان عده‌ای نشسته بودند که ابو سفیان آمد. آنگاه این افراد گفتند که به خدا قسم هنوز شمشیرهای خدا به گردن دشمنان خدا نرسیده است، یعنی هنوز به درستی انتقام گرفته نشده است. راوی میگویند حضرت ابوبکر رضی الله عنه با شنیدن این سخن گفتند آیا این
سخن را در مورد سران بزرگ قریش میگویید؟ ابو سفیان نیز از سران قریش است و شما میگویید ما از او انتقام نگرفتیم. پس از آن حضرت ابوبکر رضی الله عنه شخصا نزد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفتند و آن حضرت را از این امر آگاه ساختند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: ای ابوبکر، ممکن است با این سخنت آن افراد یعنی سلمان، صهیب و بلال را ناراحت کرده باشید. اگر آنها را ناراحت کردید در حقیقت پروردگارت را ناراحت کردید. حضرت ابوبکر رضی الله عنه با شنیدن این سخن فوراً نزد این سه نفر رفتند و گفتند: برادران عزیزم، آیا شما را آزردم؟ با لحن عذرخواهی گفتند. آنها پاسخ دادند: برادر ما اینطور نیست، خداوند تو را ببخشد. به هر حال این روایت ثابت می‌کند که سطح تواضع حضرت ابوبکر رضی الله عنه چقدر بلند بود. علی‌رغم اینکه خود برخی از آنها را از بردگی آزاد کرده بودند، برای طلب بخشش به نزدشان رفتند. علاوه بر این در این روایت او معیاری مثال زدنی در محبت و اطاعت از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به نمایش گذاشتند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم صرفاً فرمودند که آنها را آزرده خاطر کردی، به او دستور ندادند که از آنها حلالیت بخواهد. اما حضرت ابوبکر فوراً نزد آنان رفتند و حلالیت طلبیدند. در تفسیر این روایت آمده است که این واقعه بعد از صلح حدیبیه اتفاق افتاده است که برای توقف جنگ با کافران مکه بسته شده بود و در آن زمان ابو سفیان به اسلام نگرویده بود. بنابراین مسلمانان در آن زمان به این فکر افتادند که چرا قبل از چنین زمانی او را نکشتند. در خصوص حفظ قرآن کریم حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نیز با توجه به تاریخ اسلام وجوهی را آرای کرده‌اند. می‌فرمایند ابو عبیده میگویند از اصحاب مهاجر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم افراد زیرند که حافظ قرآن شریف بودنشان به اثبات رسیده است: ابوبکر، عمر، عثمان، علی، طلحه، سعد ابن مسعود، حذیفه، سالم، ابو هریره، عبدالله بن صاحب، عبدالله بن عمر و عبدالله بن عباس و از میان زنان حضرت عایشه، حضرت حفصه و حضرت ام سلمه حافظ بودند. بسیاری از این افراد یاد شده است. قرآن کریم را در زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حفظ کردند و بعضی حفظ خود را پس از وفات آن حضرت صلی الله علیه و سلم به تکمیل رساندند. درباره ثانی اثنین روایتی از خود حضرت ابوبکر رضی الله عنه آمده است. حضرت انس رضی الله عنه می‌فرمایند حضرت ابوبکر رضی الله عنه می‌فرمود: من در غار بودم، یعنی زمانی که حضرت ابوبکر رضی الله عنه همراه با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در غار بودند. خطاب به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کردم: اگر آنها کافرانی که بیرون ایستاده بودند تصمیم بگیرند که خم شوند و به درون نگاه بکنند، آنها حتما ما را خواهند دید. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند درباره آن دو نفر که به همراهشان نفر سوم خداست چه فکر میکنی؟ این روایتی از بخاری است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند از کرامات و فضائل ممتاز حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه یکی این است که او این افتخار را دارد که برای همراهی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در سفر هجرت برگزیده شد. علاوه بر این سختی هایی که به بهترین مخلوقات یعنی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیش آمد، وی در آنها هم با او شریک بود و وی از همان لحظه‌ای که این ناملایمات پدیدار شدند صحابی خاص به عبارت دیگر دوست خاص سه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قرار گرفت تا با حبیب خدا پیوند خاصش به اثبات برسد. و علت این امر آن بود که خداوند متعال به خوبی می‌دانسته است که صدیق اکبر شجاع‌ترین و صالح‌ترین صحابه و محبوب‌ترین نسل حضرت پیامبر اکرم
صلی الله علیه و آله و سلم و مرد میدان بود. علاوه بر این خداوند میدانست که او کاملا در عشق به رهبر کائنات فنا شده است. حضرت ابوبکر رضی الله عنه از همان ابتدا با اموال خود حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را یاری می‌کرد و امور مهم آن حضرت را مدیریت می‌کرد. بدین ترتیب خداوند متعال به وسیله او پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را در هنگام سختی و شرایط بغرنجی تسلای خاطر بخشید و حضرت ابوبکر را صدیق نامید و همراهی پیامبر هر دو جهان را صلی الله علیه و سلم نصیبش نمود و ردای ارجمند ثانی اثنین دوم میان آن دو را به او عطا کرد و او را از خاص‌ترین بندگان خود برشمرد. نویسندگان غیر مسلمان نیز به حضرت ابوبکر رضی الله عنه ادای احترام کرده اند. آندره سروی مورخ قرن 20 الجزایری درباره حضرت ابوبکر رضی الله عنه نوشته است: او مردی ساده بود و علی رغم اوجگیری غیر منتظرش در فقر زندگی می کرد. وقتی از دنیا رفت جامعه کهنه و غلام و شتری از خود به جای گذاشت. او یک سالار واقعی بود که بر دلهای اهالی مدینه حکومت می کرد. یک ویژگی بزرگ داشت و آن انرژی و قدرتش بود. در ادامه می نویسد این ویژگی بود که محمد صلی الله علیه و آله و سلم را پیروز کرده بود و دشمنانش نداشتند و این ویژگی را حضرت ابوبکر داشت. آن ویژگی و خصلت چه بود؟ آن ایمان قوی و تزلزل ناپذیر بود. او مرد مناسب در جای مناسب بود. سپس می نویسد این مرد سال خورده و پارسا بر عقیده خود ثابت قدم ماند، با وجود خیانت و شورش که در همه جا سرکشیده بود. با عزم مؤمنانه تزلزل ناپذیر خود کار رسالت حضرت محمد صلی الله علیه وسلم را از نو آغاز کرد. در ادامه یک مورخ بریتانیایی به نام جی ساندرز است. او می نویسد مسلمانان خلیفه اول را همیشه به عنوان شخصی کاملا وفادار و مظهر شرافت و فضل یاد می کردند. حتی شدیدترین طوفان‌ها و هرج و مرج نیز نتوانست عزم و اراده راسخ او را متزلزل کند. دوره رهبری او کوتاه بود، اما پیروزی هایی که در آن به دست آمد بسیار بزرگ بود. روحیه صبور، مصمم و استوار او بر ارتداد گسترده غلبه کرد و ملت عرب را یک بار دیگر به دامان اسلام درآورد. علاوه بر این عزم او برای فتح سوریه بنیان امپراتوری جهان عرب را گذاشت. سپس یک نویسنده انگلیسی دیگر به نام H.G. ویلز هست. او می نویسد گفته می شود که بنیان واقعی امپراتوری اسلام را ابوبکر بیشتر از محمد صلی الله علیه وسلم بنا نهاد که دوست و یاور او بود. این مؤلف دارد اغراق می کند. با این حال وی در ادامه می نویسد اگر محمد صلی الله علیه و آله و سلم العیاذ بالله علی رغم کردار ناپایدار خود مغز متفکر و بینش اسلام بود، ابوبکر شعور و عزم آن بود. هرگاه محمد صلی الله علیه و سلم متزلزل می شد، ابوبکر مایه اطمینان و قوت غلبش می شد. این سخنانش بی اساس و پوچ و خالی از حقیقت است، ولی آنچه او به بعد می نویسد صحیح است. می نویسد هنگامی که محمد صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا رفتند، ابوبکر خلیفه و جانشین او شد. او با ایمانی استوارتر از کوها بسیار ساده و حکیمانه به کمک لشکری اندک 3 تا 4,000 نفری عرب از این وظیفه را بر عهده گرفت که تمام جهان را تحت فرمان خدا قرار دهد.
به هر حال چنان که عرض کردم این نویسنده به برخی از صفات حضرت ابوبکر رضی الله عنه اشاره کرده است که بدون شک وی داشت، اما چون این افراد از بلندترین مقام نبوت آگاه نیستند که به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم داده شده است، لذا حضرت ابوبکر و حضرت عمر و دیگران را در حد اغراق و به نحوی که کاملا نادرست است می ستایند. چه حضرت عمر رضی الله عنه و چه حضرت ابوبکر رضی الله عنه همه از پیروان وفادار و کامل و دوستداران مولای خود حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم بودند. این افراد به هیچ وجه مغز و شعور حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نبودند، بلکه در اطاعت از ایشان دست و پای ایشان بودند. همینطور دین اسلام زائد اندیشه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نبوده است و نه نتیجه تلاش ایشان بود، چنان که نویسنده نوشته است که العیاذ بالله مغز اسلام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند، بلکه در نتیجه راهنمایی خدا و وحی او شریعت کامل و مکمل به وجود آمده است که نام آن اسلام است. علاوه بر این هیچ لحظه نگرانی یا تزلزل به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیش نیامد که حضرت ابوبکر آنجا مایه اطمینان خاطر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شده باشد، بلکه در طول زندگی شجاعترین نوع بشر و پیغمبر دلاور و شجاع صلی الله علیه و آله و سلم ما هیچ چنین لحظه ای را نمی بینیم که ایشان مضطرب و بی اراده شده باشند. اگر زمانی برای نگرانی وجود داشت، آنگاه خدای قادر و توانا همواره منبع آرامش ایشان بشد. مؤلف نوشته است که ابوبکر رضی الله عنه به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تسلای خاطر می دادند، اما چیزی که ما مشاهده کرده ایم کاملا برعکس این است. هرگاه در زمان حیات حضرت ابوبکر رضی الله عنه چیزی ناراحت کننده یا نگران کننده پیش می آمد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را دلداری می دادند. مثلا در زمان هجرت حضرت ابوبکر رضی الله عنه بسیار نگران و مضطرب بودند و اگرچه این نگرانیش از روی علاقش به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود، ولی در آن حالت نگرانی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مایه آرامش حضرت ابوبکر شدند و فرمودند لا تحزن ان الله معنا، که ای ابوبکر نترس، خدا به همراه ماست. همون گونه که قبلا اشاره شد، حضرت ابوبکر رضی الله عنه فرموده است که در این اضطراب حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او آرامش دادند. بنابراین این اتفاق به تنهایی گواه روشنی بر عزم توکلشان به خدا و مقامشان به عنوان پیامبر خاص خداست. با این حال این حماقت این افراد است که وقتی مجبور به اعتراف به حقیقت می شوند، سعی می کنند در آن هر پلیدی که بتواند در آن در هم امیزند. سپس مستشرق بریتانیایی دیگر به نام T.W. آرنولد می نویسند ابوبکر تاجری ثروتمند بود و توجه به شخصیت عالی، هوش و شایستگیش او بسیار مورد احترام هموطنانش بود. وی سپس از پذیرش اسلام بسیاری از ثروت خود را صرف آزادی بردگان مسلمانان کرد که به سبب ایمان به تعلیم حضرتش محمد صلی الله علیه وسلم و توسط کافران شکنجه می شدند. سپس سر ویلیام میور، شرقشناس اسکاتلندی و معاون فرماندار در مناطق شمال غربی هند بریتانیا می نویسد دوران حکومت حضرت ابوبکر کوتاه بود، اما بعد از حضرت محمد صلی الله علیه وسلم اسلام بیشتر مدیون ابوبکر است. به عبارت دیگر پس از محمد کسی بیشتر از ابوبکر به اسلام خدمت نکرد. حضرت مسلم موعود در ضمن ذکر اخلاق والای حضرت ابوبکر رضی الله عنه می‌فرمایند آیا درست نیست که پادشاهان بسیار برجسته و مقتدر با بیان نام ابوبکر، عمر و حتی ابو هریره به طور غریزی میگویند رضی الله عنهم و
ابراز تمایل میکنم که کاش میتوانستند به آنها خدمت کنند. پس چه کسی میتواند بگوید که ابوبکر و عمر و ابو هریره از ساده زیستی زیان دیدند؟ بی تردید از منظر دنیاوی آنها از نوعی مرگ استقبال کرده بودند، اما ثابت شد که این مرگ منبع حیات آنهاست و اکنون هیچ قدرتی نمیتواند آنها را بمیراند. آنها تا روز قیامت زنده خواهند ماند. حضرت در ادامه می‌فرمایند خداوند متعال مقام ابوبکر را به ابوبکر صرفاً به این دلیل نداد که در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به دنیا آمده است و همچنین خداوند متعال مقام عمر را به عمر صرفاً به این دلیل نداد که در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به دنیا آمده است. همینطور خداوند متعال به عثمان رضی الله عنه و علی رضی الله عنه به مقام بلندی نداد، چون اتفاقا این افتخار را داشتند که داماد پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم باشند، و یا به طلحه و زبیر صرفاً این دلیل مقام نداد که از خاندان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم یا از میان قوم ایشان بودند، یا به این دلیل که در زمان ایشان به دنیا آمدند. در واقع این افراد از جمله کسانی بودند که معیارهای فداکاری خود را به حدی بالا بردند که بالاتر از آن غیر قابل درک است. پس این فداکاری هاست که موجب کسب و مقام و مرتبه می شود. سپس حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند ما برای حضرت ابوبکر رضی الله عنه احترام زیادی در دل داریم، ولی ما نسبت به حضرت ابوبکر نمیدانیم که نسل حضرت ابوبکر رضی الله تا چه اندازه است. سوابق فرزندان او حتی حفظ نشده است. امروز بسیاری اند کسانی که خود را از اطرت حضرت ابوبکر رضی الله عنه به تصویر میکشند و خود را صدیقی میخوانند، اما اگر به آنها گفته می شود سوگند یاد کنید که واقعا صدیقی هستند و نسبشان به حضرت ابوبکر می رسد، هرگز به آن سوگند یاد نمی کنند. اگر هم قسم بخورند می گوییم دروغ می گویند و بی ایمان هستند. دلیلش این است که سوابق اطرت حضرت ابوبکر رضی الله عنه آنقدر حفظ نشده است که کسی واقعا خود را به او نسبت دهد. از این رو حضرت ابوبکر رضی الله عنه را گرامی نمی داریم، زیرا فرزندان او کارهای خارق العاده انجام دادند. ما حضرت عمر رضی الله عنه را گرامی نمی داریم، زیرا فرزندانش کارهای بزرگ انجام دادند. ما حضرت عثمان را گرامی نمی داریم، زیرا فرزندانش به کارهای بزرگ دست می یابند. و حضرت علی را به خاطر صفات برجسته‌ای به یاد نمی آوریم. نسل حضرت علی امروز نیز ادامه دارد، ولی به دلیل وجود نسلش شرفیاب نمی شود. حتی دیگر صحابه به خاطر فرزندانش به یاد نمی آید. از این رو واقعیت این است که ما آنها را به خاطر فداکاری های فردی که انجام دادن به یاد می آوریم و ارج می گذاریم. سپس حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند به حضرت ابوبکر رضی الله عنه بنگرید و ببینید که او یک تاجر عادی در مکه بود. اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به پیامبری مبعوث نمی شدند و تاریخ مکه هنوز ثبت می شد، آنچه در مورد حضرت ابوبکر می گفتند این است که ایشان تاجری بزرگوار و درستکار عرب بودند، اما به دلیل ارادت به پیامبر اکرم به مقامی نائل شد که در سراسر جهان برای او احترام قائل شد. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم درگذشتند و مسلمانان حضرت ابوبکر را به عنوان خلیفه و پادشاه برگزیدند، این خبر به مکه رسید. اجتماع بزرگی تشکیل شده بود که پدر حضرت ابوبکر ابو قحافه نیز در آن حضور داشتند. وقتی شنیدند که مردم با حضرت ابوبکر بیعت کردند، نتوانست با آن کنار بیاید. او با حیرت از خبر دهنده پرسید که منظورش از ابوبکر کدام است؟ پاسخ داد غیر از پسرت ابوبکر. شروع به ذکر نام هر قبیله عرب کرد و پرسید آیا آنها نیز با ابوبکر بیعت کردند؟ ابوبکر رضی الله عنه را نیز پذیرفته بود و چون به او گفته شد که همه به اتفاق حضرت ابوبکر رضی الله عنه را به عنوان خلیفه و پیشوای خود برگزیدند، ابو قحافه رضی الله عنه نمیتواند چنین کند که
اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله، یعنی شهادت میدهم که جز خداوند متعال کسی شایسته پرستش نیست و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بنده و فرستاده اوست. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه ادامه میدهند و میفرمایند این در حالی بود که حضرت ابو قحافه اولا مسلمان بود و با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیعت کرده بودند. بعد از فتح مکه یا حتی قبل از آن دلیل تلاوت بیانیه ایمان و تایید مجدد نبوت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم این بود که خلافت حضرت ابوبکر رضی الله عنه یک درک آشکار بود و او این را دلیلی است که بر حقانیت اسلام وارد می شود. او گفت وگرنه پسرم کسی نبود که همه عربستان زیر نظر او متحد شوند. در مورد دیگر حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند به حضرت ابوبکر رضی الله عنه بنگرید. وقتی اسلام را پذیرفت مردم شروع کردند به این که او زمانی رهبر مکه بود اما اکنون رسوا شده است. قبل از اسلام احترامی که برای او قائل بود حد اکثر 200 تا 300 نفر بود که به او احترام می‌گذاشتند، اما به برکت اسلام بود که خداوند متعال به او فضل خلافت و رهبری عطا فرمود و او را در سراسر جهان عزت جاودان و شهرت بی پایان عطا فرمود. او از یک رهبر قبیله به خلیفه همه مسلمانان و رهبر امپراتوری عرب تبدیل شد که در مقابل ایران و روم ایستاد و آنها را شکست داد. سپس در مناسبت دیگر حضرت مسلم موعود می‌فرمایند بنگرید که چگونه رهبری نه تنها در رکاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بلکه در رکاب بندگانش نیز افتاد. با این حال پیامبر اکرم در زمانی که هنوز این رهبری را به دست نیاورده بودند هرگز آن را رغبت نکردند و زمانی که امامت به او رسید آن را آرزو نکردند. نه حضرت ابوبکر رغبتی به رهبری داشتند و نه حضرت عمر و نه حضرت عثمان و نه حضرت علی. در واقع هیچ نشانه‌ای به رهبری آنها وجود نداشت، علی رغم این که آنها آنقدر رهبران بزرگ جهان بودند که نمونه های آنها بی دلیل باقی مانده است. آنها ذاتاً بسیار ساده بودند و به شیوهی که با دیگران ملاقات می کردند ساده بود. آنها آنقدر متواضع بودند که فقط از ظاهرشان نمیشد فهمید که رهبر هستند. هیچ یک از آنها هرگز نگفتند که این پادشاهی آنهاست که آنها حاکم آن هستند. هیچ یک از آنها هرگز به دنبال بیان این واقعیت نبودند که یک رهبر هستند و هرگز تمایلی به آن انجام آن نداشتند. واقعیت این است که خود دنیا به پای کسی می افتد که خود را وقف خدای متعال بکند. مردم فکر می کند که از پادشاهان کمک خواهند گرفت، اما کسانی که خود را وقف خداوند متعال می کنند حتی پادشاهان معتقدند که با خدمت به آنها افتخار نصیبشان خواهد شد. در مناسبت دیگر می گویند ببینید حضرت ابوبکر رضی الله عنه علی رغم این که پدرش زمامداری را محال می دانست رهبری شد، زیرا این امامت از جانب خداوند متعال به او عطا شده است. در مقایسه تیمور بود که پادشاه بزرگی بود، اما تنها به دلیل تلاش‌های دنیاوی خود پادشاه شد. ناپلیون نیز رهبر بزرگی بود، با این حال با تلاش و برنامه ریزی دنیاوی خود رهبر شد. نادرشاه نیز رهبر بزرگی بود، اما او نیز تنها با تلاش شخصی و برنامه ریزی دنیاوی خود به مقام رهبری رسید. همه آنها رهبر شدند، اما میگوییم تیمور حکومت خود را شریک مردم دریافت کرد، در حالی که ابوبکر رضی الله عنه رهبری خود را از خداوند متعال دریافت کرد. میگوییم ناپلئون بر اثر تدبیر دنیاوی به حکومت رسید، در حالی که حضرت عمر رضی الله عنه از جانب خداوند متعال رهبری گردید. ما میگوییم چنگیزخان رهبری خود را از راه دنیاوی به دست آورد، در حالی که حضرت عثمان از خداوند متعال رهبری شد. ما میگوییم نادرشاه با تدبیر دنیاوی رهبر شد، در حالی که حضرت علی رضی الله عنه از جانب خداوند متعال رهبری نصیب او شد.
از این رو همه آنها رهبر شدند. پادشاهان دنیوی دارای قدرت و نفوذ بودند و قوانین آنها مانند خلفا وضع می شدند. در واقع احکام آنها شدیدتر از احکام ابوبکر، عمر، عثمان و علی بود. با این حال این 4 نفر از سوی خداوند متعال به رهبری منصوب شدند، در حالی که رهبران دنیوی توسط مردم تعیین شدند. از وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند که هر کس قبل از انجام کار مهمی بسم الله نخواند، از نعمتهای بسم الله میگویند، صلوات نمیگیرد، اما این بدان معنا نیست که آنها به هدف خود نمیرسند، بلکه به این معناست که هدف آنها از سوی خداوند متعال محقق نمی شود. قرار نبود رهبری خداوند متعال جز حضرت ابوبکر و عمر و عثمان و علی رضی الله عنهم نصیبشان کسی شود. رهبری که دیگران به دست آوردن از طریق شیطان یا از طریق افراد دیگر بود. لنین، استالین و مالکوف بسم الله را نخواندند، با این حال به رهبری رسیدند. روزولت، ترومان و ایزنهاور نیز بسم الله را نخواندند، با این حال رهبر شدند. آنها نه بسم الله را می دانستند و نه در دل خود احترامی برای آن قائل بودند. بنابراین وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند که بدون بسم الله نمیتوان به برکت رسید، به این معنی نبود که به هیچ وجه نمیتوان از خداوند متعال چیزی به دست آورد. در واقع فقط کسانی از خداوند متعال دریافت میکنند که قبل از هر اقدام مهمی بسم الله بخوانند. همه میتوانند تشخیص بدهند که چیزی از خدای متعال دریافت می شود دارای برکات بیشتری است یا چیزی که از دیگران دریافت می شود. رهبری که بر تلاش انسان به دست می آید نیز پایان می یابد، در حالی که رهبری از جانب خداوند متعال متوقف نمی شود. اگر مسلمانان این نکته را درک می کردند، علی رغم خواندن بسم الله به نظر می رسد که آنها این کار را صرفاً به صورت ظاهری انجام می دهند، نه از روی قلبشان. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در ادامه می نویسند یزید هم یک رهبری بود. او بسیار مغرور بود و ادعا می کرد که قدرت زیادی دارد. او خاندان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را نابود کرده بود. او حتی خود را مسلمان اعلام کرد. او اطاعت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را کشت و هرگز تواضع نکرد. او مغرور ماند و معتقد بود که هیچ کس نمیتواند در برابر او بایستد. حضرت ابوبکر هم پیشوا بودند، اما متواضع و فروتن بودند. می‌فرمودند خداوند من را برای خدمت به مردم قرار داده است و هر قدر که خدمت کنم لطفی بر من است. اما یزید میگفت من از پدرم حکومت کردم یا من از پدرم حکومت گرفتم، از هر کی را بخواهم بکشم و هر کی را بخواهم ببخشم. ظاهرا حکومت جدید از حکومت حضرت ابوبکر قوی تر بوده است. او میگفت من یک پادشاه موروثیم، چه کسی جرأت میکند قبل از من سخن بگوید؟ از سوی دیگر حضرت ابوبکر میفرمود من چه قابلیت هایی داشتم که رهبر شدم. هر چه دارم از جانب خداوند متعال عطا شده است. من نمیتوانستم بر تلاش خودم رهبر شوم. من نوکر همه هستم. من خادم فقرا و ثروتمندان هستم. اگر من اشتباه کردم فوراً جبران کنید. مرا در روز قیامت تباه نکن. شنونده تعجب میکند که این چیست؟ گویا او حضرت ابوبکر رضی الله عنه حتی درجات رئیس یک روستا را هم ندارد. ممکن است این شخص سخنان یزید را بشنود و گمان کند که این سخنان شبیه امپراتوران روم و ایران است و سخنان یزید سخنان یک حاکم است. اما وقتی حضرت ابوبکر درگذشت، فرزندان، نوه هایشان و سپس نسل های بعدی که فراتر از نوه ها هستند، همه به یک اندازه به خویشاوندی با حضرت ابوبکر رضی الله عنه افتخار کردند. کنار گذاشتن آنها حتی کسانی که نسبت با حضرت ابوبکر رضی الله عنه ندارند، کسانی که هرگز او را ندیدند، حتی امروز با خواندن این حوادث اشک از چشمانشان جاری می شود. در محبت آنها به او شور و شوکی ایجاد می شود. اگر کسی از او بد بگوید مشتاق می شود. از این رو فرزندان او به کنار، حتی دیگران آماده اند تا جان خود را به خاطر او فدا کنند. هر مسلمانی با شنیدن نام او می گوید رضی الله عنه. از سوی دیگر هنگامی که یزید متکبر که
از این که خود را شاه و پسر شاه خطاب نمی کرد از دنیا رفت. مردم پسرش را به جای او پادشاه کردند. یک روز جمعه بر منبر استاد و گفت ای مردم، پدر بزرگ من زمانی پادشاه شد که دیگران شایسته تر پادشاه شدن بودند. پدرم زمانی پادشاه شد که دیگران لیاقت پادشاه شدن را داشتند. اکنون من نیز پادشاه شده‌ام در حالی که دیگرانی هستند که شایسته این امر هستند. ای مردم، من نمیتوانم این بار را به دوش بکشم. پدر بزرگم و پدرم حق دیگران را شایسته تر غصب کردند، اما من حاضر نیستم حقوق آنها را غصب کنم. این خلافت شماست، آن را به هر کی می‌خواهید بدهید. من نه لایق آن هستم و نه پدر بزرگ و پدرم را لایق آن می‌دانم. ظالمانه و ناروان حکومت را به دست گرفتن و اکنون من می‌خواهم حق کسانی را که مستحق آن هستند برگردانم. این را گفت و به خانه برگشت. مادرش با شنیدن این ماجرا گفت ای بدبخت، پدر و جدت را ذلیل کردید. گفت مادر، اگر خدای متعال به تو عقلی داده است میفهمی که من آبروی پدر و پدر بزرگم را نبردم، بلکه آبروی آنها را باز گرداندم. سپس در خانه خود خلوت کرد و تا زمان مرگش بیرون نرفت. از این رو باید در مورد این سلطنت که از جانب خداوند متعال عطا شده و مایه عبرت پیشوایان و پادشاهان مسلمانان است عدالت کرد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند آیا بزرگترین پادشاهان جهان امروز به همان عظمت حضرت ابوبکر رضی الله عنه را در راه اسلام و دین نائل شده‌اند؟ امروز حتی یک پادشاه در دنیا نیست که به عظمت حضرت ابوبکر رضی الله عنه رسیده باشد. در واقع شاهان بزرگ امروزی به غیر از حضرت ابوبکر در نزد مسلمانان حتی از شکوه و عظمت بندگان حضرت ابوبکر رضی الله عنه برخوردار نیستند. حقیقت این است که حتی سگ حضرت ابوبکر رضی الله عنه برای ما عزیزتر از بزرگان است، زیرا در خانه حضرت محمد صلی الله علیه و سلم خدمت کرده است. سپس می‌فرماید وقتی کسی در خاندان محمد صلی الله علیه و سلم خدمت کرد، همه چیز آن حضرت در نظر ما قابل تحسین می شود و دیگر محال است که آن عظمت را از دل ما پاک کند. آنها ادعاهای را علیه ما چرا می کنند که خدایی نکرده رسوای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیستیم، اما در واقع نظر ما چنین است. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند یکی از فرزندان حضرت ابوبکر مدتی برای پذیرش اسلام وقت گذاشت. روزی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مسجد نشسته بودند و درباره مسائل مختلف بحث میشد. در حین گفتگو پسر به حضرت ابوبکر رضی الله عنه گفت پدر، در جنگی که پشت صخره پنهان شده بودم تو 2 بار از کنار من گذشتی. اگر میخواستم میتوانستم تو را بکشم، اما این فکر تو پدرم هستی مرا از بلند کردن دست باز داشت. با شنیدن این سخن حضرت ابوبکر رضی الله عنه گفت در آن زمان تو را ندیدم، ولی اگر دیده بودم که تو به عنوان دشمن خدا در میدان جنگ بودی هستی، اگر تو را می دیدم قطعا تو را می کشتم. حضرت مسیح موعود علیه السلام در رابطه با اخلاق والای حضرت ابوبکر رضی الله عنه می فرمایند ابوبکر رضی الله عنه مردی بود که فطرتش دارای هیزم و فتیله نیکویی بود، یعنی قابلیت نور افشانی داشت و لذا تعلیم ناب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بلا فاصله به او رسیده و او را به آتش کشید. اصلا با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مجادله نکرد. او نخواست که هیچ نشانه یا معجزه‌ای به او نشان داده شود. به محض این که شنید پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ادعای خود را مطرح کردند، سوالش این بود که آیا شما ادعای پیامبری میکنید؟ با تایید اعلام کرد شهادت دهید که من اولین کسی هستم که ایمان آورد. حضرت مسیح موعود علیه السلام میفرمایند تجربه ما میگوید کسانی که زیاد سوال میپرسند به ندرت به راهنمایی دست مییابند. با این حال کسانی که به دیگران فکر بکنند و شکیبایی نشان بدهند به طور کامل در هدایت نصیبشان بگردد. نمونه آن را میتوان در ذات ابوبکر رضی الله عنه و ابو جهل دید. ابوبکر نه مجادله کرد و نه نشانه خواست،
اما چیزی به او عطا شد که درخواست کنندگان از آن بیخبر بودند. او شاهد نشانه به نشانه بود و در واقع خود به نشانه‌ای با شکوه تبدیل شد. در مقابل ابوالجهل به استدلال پرداخت و از مخالفت و جهل خود دریغ نکرد. او شاهد علامت به علامت بود اما نمیتوانست ببیند. در نهایت او نشانه‌ای برای دیگران شد و به عنوان حریف مرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند ابوبکر رضی الله عنه و ابوجهل هر دو از یک خاک مکه برخاستند. شهر مکه همان مکه است که اکنون 10 میلیون نفر از هر طبقه و هر طبقه از جامعه از همه جای دنیا در آنجا جمع شده اند. هر دوی این افراد فوق الذکر در یک سرزمین متولد شده اند. اولین آنها به خاطر فطرت و فطرت پاک و مبارکش هدایت شد و در نهایت به بالاترین مقام در میان صدیقین رسید. اما دومی به شیطنت و جهل و دشمنی ناعادلانه و مخالفت به حق شهرت دارد. به خاطر داشته باشید که تمایز فقط میتواند دو نوع باشد، الهی و شیطانی. مردان ممتاز الهی در بهشت شهرت و افتخار می‌یابند. به همین ترتیب مردان ممتاز شیطانی در میان تخم ریزان شیطان مشهور هستند. به طور خلاصه هر دو مرد فوق الذکر در یک مکان وجود داشتند. رسول خدا صلی الله علیه و سلم بین هیچ کس فرقی نمی‌گذاشت. همه احکامی را که خداوند متعال به او داده بود به طور یکسان به مردم ابلاغ کرد. اما بدبختان محروم ماندند و خوشبختان هدایت یافتند و به مقامی عالی رسیدند. ابوجهل و امثال او نشانه‌های متعددی را دیدند و نور خدا و نعمت‌های او را مشاهده کردند، اما همه اینها بی نتیجه مانده. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند هنگامی که ظهور پیامبر اکرم در مکه واقع شد، ابوجهل و حضرت ابوبکر صدیق هر دو در مکه حضور داشتند، اما ذات ابوبکر توانایی پذیرش حقیقت را داشت. حضرت ابوبکر در حال بازگشت از سفر قبل از ورود حضرت ابوبکر به شهر اخبار اخیراً را از کسی جویا شد و خبر رسید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ادعای نبوت کرده اند. همانجا او بلا فاصله پذیرفت و هیچ معجزه و نشانه‌ای نخواست، هرچند بعدها شاهد معجزات بیشماری بود و در واقع خود نشانه‌ای شد. از سوی دیگر ابوجهل که هزاران نشانه را مشاهده کرد اما در آن زمان نیز از مخالفت و طرد خود دریغ نکرد و به انکار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ادامه داد. دلیل این موضوع چه بود؟ هر دو در یک مکان به دنیا آمده بودند و با این حال یکی صدیق راستگو شد و دیگری که قبلا به ابوالحکم پدر حکمت معروف بود و به ابوجهل پدر جاهلیت معروف شد. دلیل این امر این است که ذات ابوجهل هیچ نسبتی با حقیقت نداشت. به طور خلاصه مسائل مربوط به ایمان و بسته به این رابطه است. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند پروردگارم برایم روشن کرد که صدیق، ابوبکر و فاروق، عمر و عثمان رضی الله عنهم از صالحان و مؤمنان بودند و از برگزیدگان خداوند متعال بودند و مورد لطف او قرار گرفتند. بسیاری از کسانی که دارای بصیرت معنوی بودند فضایل ویژگی‌های آنها را گواهی دادند. در راه خدا خانه‌های خود را ترک کردند و در هر لشکرکشی وارد میدان جنگ شدند و به گرمای سوزان تابستان و سرمای شب‌های زمستان توجهی نداشتند. برای ایمان مانند کسانی که در اوج جوانی بودند مشتاقانه شتافتند، ناب خویشاوندان و ناب غیر خویشاوندان گرایش یافتند و به خاطر خدا پروردگار جهانیان آنان را رها کردند. اعمالشان بوی خوشی دارد و اعمالشان خوشبو. همه اینها حکایت از باغ‌های سرسبز وضعیت معنوی واله آنها و باغ‌های پرشکوفه اعمال نیک آنها دارد. از راهیه این نسیم میتوان به شخصیت واقعی آنها پی برد و در درخشندگی آن نور وجودشان منعکس می شود. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند به خدا سوگند او دو شیخ را ابوبکر و عمر و سومی که به ذوالنورین صاحب دو نور معروف است یعنی عثمان دروازه های اسلام و پیشروترین سپاه خیرالانام بهترین مردم قرار داده است. هر کس مقام آنها رد کند و به دلیل عظمت آنها اعتنا نکند و به جایی بزرگ داشته آنها به رسوایی آنها بپردازد و آنها را دشنام دهد، از عاقبت مصیبت بار و از بین رفتن ایمانش بیم دارم.
کسانی که به خلفا دشنام میدهند و لعن میکنند و به آنان فحش میدهند سخت دل میشوند و نشان خشم الهی میشوند. من بارها این اتفاق را دیدم و آشکار اعلام میکنم که کینه‌توزی نسبت به این بزرگان راه برای محروم کردن خود از نعمتهای الهی است. هر کس به آنان دشمنی کند درهای رحمت و مغفرت را بر خود میبندد، درهای علم و معرفت الهی به روی او باز نخواهد شد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند چگونه می‌توانی کسی را لعنت کنید که خداوند صدق او را ثابت کرده است؟ گاهی اوقات افراد از چنین عباراتی استفاده می‌کنند که اشتباه است. او بود که وقتی از خدا یاری می‌خواست نشانه‌هایی در حمایتش به او داده شد و نقشه‌های شیطانی ستمکاران نقش بر آب شد و نقشه های شیطانی ستمکاران را نقش برآب شد. حضرت ابوبکر اسلام را از بلاها و دشواری های بزرگ نجات داد. او از شر کسانی که مانند مار بودند خلاص شد. او صلح و صفا را باز گرداند و به فضل پروردگار جهانیان هر تبهکاری را از بین برد. صدیق دارای فضایل و برکات بیشماری بود. همه مسلمانان مدیون او هستند و هیچ کس جز متجاوزین درجات عالی نمیتواند این را انکار کند. همان گونه که خداوند به او توفیق داد که در دلهای مؤمنان آرامش برقرار کند و آتشی را که بدعت گزاران و مرتدین برافروخته‌اند خاموش کند. او را بهترین حافظ و حافظ قرآن و منتشر کننده کتاب مبین قرار داد. الله اکبر. او در جمع آوری قرآن و تحقیق در نظم واقعی آن که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند تلاش فراوانی کرد. اشک از چشمانش به درجات بیشتر از سرازیر شدن چشمه سرازیر میشد و به خاطر صلاح اسلام بود. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند شیعیان به این حقیقت اذعان دارند که حضرت ابوبکر رضی الله عنه صحابی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در زمانی که دشمن زیاد بودند و در سختی‌های اوایل اسلام را پذیرفتند. از این گذشته پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هنگام خروج از مکه نیز با کمال اخلاص همراه او رفت و سختی‌ها را تحمل کرد. او زادگاه و دوستان و تمام خانواده خود را ترک کرد و خداوند را از همه مهربانتر است ترجیح داد. او همچنین در تمام جنگ‌ها شرکت کرد و با کافران جنگید و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را یاری کرد. حضرت ابوبکر در زمانی به خلافت منصوب شد که گروهی از منافقین مرتد شدند و بسیاری از دروغگویان ادعای نبوت کردند. حضرت ابوبکر به مبارزه با آنان ادامه داد تا اینکه بار دیگر آرامش و امنیت در آن سرزمین برقرار شد و کسانی که در صدد ایجاد بی‌نظمی بودند به کلی سرکوب شدند. پس از رحلت در کنار قبر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که امیرالمؤمنین و امام صادق علیه السلام است به خاک سپرده شد. او محبوب خداوند بود و نه در زمان حیات و نه پس از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هرگز از محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خارج نشد. پس از مدت کوتاهی جدایی آنها یک بار دیگر هم دیگر را ملاقات کردند و او هدیه عشق خود را تقدیم کرد. عجیب است که خداوند علی رغم ادعای آنان، یعنی کسانی که این ادعاها را مطرح می‌کنند، قبر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را در میان دو نفر که از این افراد قرار داده است که کافر بوده و حقوق دیگران را غصب کرده و فاسق بودند و عطا نکرده است، پیامبر گرامی او را عذاب قرار گرفتند، در جوار ابوبکر و عمر نجات داد. در واقع این دو نفر را که برای او سختی و درد سر آوردند همدم دنیا و آخرت قرار داد و خدایی نکرده این دو نفر نجس را از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دور نکرد. اما پروردگار ما از آنچه آنها ادعا میکنند کاملا پاک است. آنچه میگویند کاملا اشتباه است. آنچه میگویند صحیح نیست. در واقع خداوند متعال هر دو این افراد صالح، یعنی حضرت ابوبکر حضرت عمر را در کنار امام صالح حضرت محمد صلی الله علیه و سلم قرار داده است. همانا در این نشانه است برای خردمندان.
در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند اگر شیعیان متعصب سوال شود که اولین کسی که از میان مردان جامع کافران را ترک کرد و اسلام آورد چه کسی بود؟ چاره‌ایش جز این نخواهند داشت که بگویند حضرت ابوبکر است. سپس اگر از آنها بپرسند که اولین کسی که در کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و هجرت کرد که همه روابط خود را به یک سو گذاشت و به جایی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و بود هجرت کرد چه کسی بود؟ باز چاره دیگری نخواهند داشت اما این که بگوییم حضرت ابوبکر بود. سپس اگر از آنها بپرسند که اگر برای ادله خلافت را غصب کرد ولی اولین کسی به خلافت منصوب شد چاره جز این نخواهند داشت که بگویند ابوبکر بوده است. سپس اگر از آنان بپرسند که قرآن را چه کسی در یک مجلد جمع آوری کرد تا به کشورهای مختلف بفرستند بدون شک میگویند که حضرت ابوبکر رضی الله عنه بوده است. سپس اگر از آنان سوال شود که در کنار امیرالانبیا و امیرالمؤمنین صلی الله علیه و سلم دفن شده است چاره جز گفتن ابوبکر و عمر ندارند چقدر عجیب است که خدایی نکرده همه امتیازات برای کافران و منافقین قائل شد و همه برکات اسلام از طریق مخالفان آن متجلی شد. آیا هیچ مؤمنی میتواند تصور کند که کسی که اولین کسی بود که اسلام را پذیرفت در واقع کافر و ملعون بود و کسی که اولین کسی که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و هجرت کرد بی ایمان و مرتد بود؟ بدین ترتیب هر برتری برای کافران عطا شد حتی نزدیکی به آرامگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند حقیقت این است که صدیق و فاروق از صحابه برجسته‌ای بودند. آنها هرگز حقوق کسی را غصب نکردند. تقوا راه ایشان بود و عدالت مقصودشان. آنها همه مسائل آشکار و پنهان را با دید انتقادی بررسی می‌کردند. آنها هیچ جاه طلبی دنیاوی نداشتند و خود را وقف بندگی خدا کرده بودند. من هیچ کسی را در بزرگواری و حمایتشان از دین پیامبر برابر با این دو ندیدم. آنها در پیروی از خورشید صلی الله علیه وسلم همه بشریت سریعتر از ماه بودند. آنها کاملا در عشق او غرق شده بودند. برای حق هر سختی را متحمل شدند و هر ذلتی را برای پیامبر بی همتا با خوشحالی پذیرفتند. آنان چون شیر در برابر لشکران کافران ظهور کردند تا اینکه اسلام پیروز شد و سپاهیان مخالف شکست خوردند و بت پرستی به قهقرا رفت و بار دیگر خورشید ایمان و دین درخشید. پس از انجام خدمات بزرگ به اسلام و سپاسگزاری مسلمانان در جوار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آرام گرفتند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند الله اکبر چقدر اخلاص و وفاداریشان عالی بود که در جوار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به خاک سپرده شدند. اگر موسی و عیسی زنده بودند به چنین افتخار بزرگی حسادت می‌کردند. این مقام والا تنها با اشتیاق یا آرزو به دست نمی آید. این نعمتی جاودانه از جانب پروردگار جلال است و فقط برای کسانی است که ازلی و ابدی تحت فیض الهی هستند. چند مرجع دیگر هم هست که انشاءالله در آینده بیان خواهم کرد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر